اتصالات ایران ته د اړیکو نیولو غوره بیه درته وړاندې کوي. اوس کولی شئ چې ایران کې خپلو ملګرو او یا هم د کورنۍ غړو سره په ډېره ټیټه بیه هره دقیقه په 6.5 افغانۍ خبرې وکړئ. د فعالولو لپاره یو نوی ولیکئ او 3 ته یې واستوئ. بیړه وکړئ، وړاندیز همدا اوس فعاله کړئ. د غیر فعالولو لپاره PU فاصله یو نوی ولیکئ او 3 ته یې واستوئ. ورځنی لګښت 1 افغانۍ. د اتصالاتو سره راتلونکی ستاسو دی. سلام و وقت بر شما خوش. به برنامه صلح و من ادریس همدرد خوش آمدین. حکومت افغانستان به خاطر برنامه سفر اعضای تحریم شده گروه طالبان به پاکستان رسما به سازمان ملل متحد شکایت کرده است. دفتر نمایندگی سیاسی سازمان ملل در افغانستان در نامه به کمیته تحریم های شورای امنیت گفته که پاکستان درباره قصد خود برای میزبانی از نمایندگان طالبان که قرار است روز یکشنبه 28 دل صورت بگیرد با حکومت افغانستان مشورت نکرده است. حکومت افغانستان میگوید که 9 تن از اعضای هیئت مذاکره کننده این گروه که قرار است یکشنبه رهسپار پاکستان شوند در فهرست سیاه سازمان ملل متحد قرار دارند. منابع گفتند که در نامه دولت افغانستان آمده که اجازه دادن به طالبان برای سفر به اسلام آباد و دیدار با مقامات پاکستانی به معنای به رسمیت شناختن این گروه است. امروز روی از این موضوعات بحث میکنیم و در کل موضوعات صلح افغانستان در این هفته را به بحث و تبادل نظر میگیریم و برای بحث بیشتر امروز در برنامه صلح جنرال محمد راتمنش آقای مسائل سیاسی و نظامی در استودیو میمان من هستند. آقای راتمنش خوش آمدید. تشکر، مهربان هستید. در نخست میخواهیم بپرسم که آیا واقعا کاری که پاکستان میکند و نماینده های طالبان را میطلبد و به خاطر گفتگوهای صلح افغانستان بحث میکنند کار غیر قانونی است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما، سلام بر بینندگان محترم تلویزیون و کارکنان تکنیکی شما. شما میدانید که در مورد افغانستان اضافه از 40 سال است که برنامه های توسط کشورهای منطقه و دنیا ادامه دارد. خب جنگ هم نقطه آخرش صلح هست. اما تو که یک جمله رو وقتی که شما تحلیل میکنید آخرش یک نقطه میمانید، همین برنامه های جنگ هم آخرش یک نقطه ضرورت داره که اون نقطه رو به نام صلح میگن. و حالی که صلح در افغانستان گفته میشه که توسط ابعاد خارجی میاد، این مربوط میشه به دولت افغانستان. شما خبر دارن که همین دولتی که بعد از سال 1381 و یا که 2001 به وجود آمد، تا حالا در مورد مبارزه علیه گروه هایی که اونها مخالفین خود میگن به شکل بسیار جدی و واقعیش جنگ را ادامه ندادند. یعنی منظور از این نبوده که باید طالبا به طور کل از بین بروند. و اگر بوده به خون شهدای اردوی ملی و پلیس ملی و امنیت ملی که اینها چراغ سر کورراهای افغانستان بودند، اینها را به زندانهای مثل بگرام، پلچرخی و گوانتانامو آوردند. چرا 5000 از زندانها در صورتی که اینها گناه نداشتند، چرا کسی که به زندان اینا را انداخته اونها محاکمه نشدن؟ و اگر اینا گناه داشتن چرا کسایی که اینا را آزاد ساختن از او بازخواست نمیشه؟ چرا ما از گروه طالبایی که حال اقدر با کش و فش گله میکنیم دیروز اونا را برادر خواندیم؟ دیروز در کمپاین های خود گفتیم که یک زبان در داخل زندان های بگرام است و نباید اینطور باشه. خب اینا همه توانست به طالبایی که نظامشان از بین رفته بود جو دگیر به وجود بیاره و این جو باعث این شد که بالای کشورهای منطقه که ما را هم حمایت میکردن تأثیرات سوء را بندازه و بالاخره اونا بگوین خب
اینها که اینطور میکنن ما دیگه چرا؟ بله آقای رادمنش، خیلی فشرده اگر بگوین، در قهرمانسازی طالبان امروز کیها بیشتر نقش داشتن؟ سیاست های حکومت افغانستان و یا هم اهمیت دادن و ارزش دادن کشورهای بیرونی نظیر افغانستان، روسیه و اینا که نماینده های طالبان را با پاسپورت هایی که دعوت میکنن به نشست هایشان؟ شروعش از این میشه که ما در مورد طالبان کرنش های را انجام دادیم و بالاخره کشورهای دنیا فهمید که اینها مبارزه صادقانه را بر علیه طالبان انجام نمیتن. بعدن وقتی که دیدم که اینها توسط امیا جان گرفت، پاکستانم که میتوانست از یا استفاده بهینه بکنه، برایشان شوراهای متنوعی را در داخل پاکستان جور کرد. شورای کویته، شورای گرد جنگل، شورای پشاور و شورای میرامشاه و همچنان یک کمیسیون در کراچی که وسایل ارتباطی از ایران با بیرون و حمایت‌های مالی را جذب میکنه. بنابراین ما ایره براتون میگم که قلا از داخل خراب میشه. بله، اما شما شاهد هستین که رهبری حکومت افغانستان همیشه تاکید کرده که ما مبارزه جدی داریم با هراس افغانی و حمایت خارجی هم مهم است در کنار ما و به خصوص کشور آمریکا توافقنامه امنیتی داره با افغانستان. اینا چقدر توانستن به او تعهدات و به او وعده هایی که داده بودند در راستای آبادانی افغانستان، امنیت افغانستان عمل کنند؟ گردانندگان سیاسی و نظامی در افغانستان دولت جمهوری اسلامی افغانستان بود و باید دولت جمهوری اسلامی افغانستان به خاطر مبارزه بهتر علیه آنچه که نامش تروریسم ماندند توجه کشورهای جهانی را جلب میکرد. اردویی که به خون دل در افغانستان جور شد، این اردو را باید تجهیز میکردند، تکمیل میکردند، اردوی متعادل و معیاری میساختند تا ای که میتونست این اردو جمع فعالیت های اقتصادی و سیاسی دولت در اولویت همه دنیا قرار می گرفت و اینها می توانستن گپ اول را در افغانستان بزنن. آقای رادمنش، شما هم در عرصه های نظامی فعالیت گسترده داشتین. می خواهیم بپرسم که اردوی افغانستان چگونه اردوستن؟ امروز حرف از خروج نیروهای آمریکایی در افغانستان زده میشه و نگرانی ها به این هستند که آیا اردوی افغانستان، پلیس افغانستان، امنیت افغانستان توانایی ظرفیت از ایره دارن تا از جغرافی افغانستان، از خاک افغانستان، از مال افغانستان و از تمام مردم افغانستان محافظت کنن؟ میخواییم از شما بشنویم. اردوی افغانستان فرزندایش فرزندای مردم است. این فرزندای مردم به شعار ای که باید ما از حاکمیت ملی، تمامیت ارضی و استقلال کشور دفاع بکنیم در صفوف نیروهای دفاعی افغانستان. اما نیاز به حمایت داره آقای. نیاز حمایتشان چیست؟ نیاز به حمایتشان این است که قوای هوایی متعادل قوی موزون داشته باشند، قوای زمینی از یا قوای زمینی باشه که سلاحهایی که لازم است که اینها با هیبت بر علیه موازه دشمن حمله بکنند داشته باشند. وقتی یک قوا چی وقت میتونه که قوای معیاری باشه؟ وقتی که پرسونل صحیح داشته باشه، کافی داشته باشه، پرسونلش تعلیم و تربیه شده باشه، پرسونلش تهیه و تدارکاتش به صورت منظم انجام شده باشه، تسهیلاتش به شکل خوبش برایشان آماده شده. خب انحاله پرسونل، خب مردم افغانستان گفتن فرزندای ما صدقی همی دولت و همی وطن و همی مردم، فرزندای خود روان کردن. ما فرزندای ازیار چقدر تعلیم و تربیه کردیم؟ تعلیم و تربیه هم به یک شکل شدن سلاست فیر میتونن بکنن و میشکل. این حال دمی تعلیم تربیه کدام نو سلار ما به یا تعلیم و تربیه داده؟ تانک، زری پوش، ماشین ماربی، بیم 21، بیم 40، چی؟ ما فقط به سلاح پیاده اینا را ما ترتیب و تنظیم کردیم، تربیه کردیم که این جوابگوی نیازمندی فعلی نیست. ما نباید بین دولت و مخالفین بلانس جور کنیم، ما باید قوی تر باشیم، ما باید سلاح‌هایی که نو مدل‌های جدید است در اردوها معمول است ما باید داشته باشیم. ما باید بهترین سلاح، در روسیه هم هیچ تهدیداتی نیست، در انگلستان هم نیست، در جرمنی هم نیست، در فرانسه هم نیست و در امریکا هم نیست. تیاره‌های F-29، F-32 و تیارات جگوار و دیگه تیاراتی که مدل ازوار اگر ما بشماریم از حوصله از این برنامه شما خارج است.
چرا دارن؟ خاطر ازی که اونها در مسابقات بسیار قوی و رقابت‌های بسیار بزرگ منطقه‌ای بتانن جواب خود بتن. حالا ببینید روسیه چی نوع راکت می‌سازه؟ امریکا چی نوع؟ این راکت برای یک انسان بسیار قوی است. این راکت از قاره‌پیماست که یک ولایت و یا یک مملکت میتونه از بین ببره. چرا این رو می‌سازن؟ پس معلوم میشه که هم اردوها سلاح‌های خود تقویت میکنن، ما هم با تقویت میکنیم. اگر ما تقویت میبینیم سلاح خوب، تجهیزات خوب، اتصالات خوب، تدارکات خوب میداشتیم، ما علی صلح را خود ما اداره میکردیم. برای دشمن میگفتیم صلح میکنی یا بزنم. بله. پس فعلا شما به این باور هستین که قوای نظامی افغانستان توانایی زیر ندارن که دفاع کنن از افغانستان در صورت خروج نیروهای خارجی؟ افغانستان با خطر موجی است. از کمک‌ها باید استفاده می‌شد که نشده، حال ما متو ضعیف مانده. بله. به نظر شما شکایتی که افغانستان به سازمان ملل کرده از بابت از این که کشور پاکستان با نمایندهای طالبان می‌بینه و رسمیت میده طالبان را، آیا سازمان ملل واقعاً به شکایت و نامه دولت افغانستان رسیدگی می‌کنه، غور می‌کنه، توجه می‌کنه یا نه؟ خب من فکر میکنم توجه ملل متحد خوب است، ولی شما خبر دارین در زمان دکتر نجیب تخطی های پاکستان به هزارها تخطی رو ما به ملل متحد دادیم و اخیرا هم تخطی هایی که پاکستان در سرحدات افغانستان انجام داده در هر ماه در حدود 1000 تخطی بوده، ولی ما این تخطی ها رو همیشه به کشورها و به قدرت های بزرگ منطقوی و ایالات متحده امریکا گفتیم، اما چرا جای رو نگرفته؟ به علت از اینکه ما در داخل خود اختلافات قومی داریم، اختلافات زبانی داریم و بالاخره همین اختلافات باعث شده که نیروهای ما هم صحیح اکمال نشوند، فساد در این کشور شده، چی فساد مالی، چی فساد اداری و هر چیزی که شما فکر کنین که در جسم یک مریض وقتی که مکاریب هجوم میاره، هر نوع مکروبی و جسم را آخر ضعیف میسازه. این حاله ما بر علیه پاکستان به ملل متحد شکایت دادیم. آیا این شکایت را هم داده بودیم که در داخل پاکستان 4 شورایی که مخالفین رو بر علیه دولت و ارتباط مخالفین رو با دولت پاکستان و دولت‌های دیگه تامین میکنه و شرایط تسهیل و تجهیزشان آماده می‌سازند و در افغانستان ایره به استعمال می‌گیرند؟ از هر من شانس است. هم ملل متحد خبر داره، هم امریکا خبر داره، هم کشورهای ناتو خبر داره. اما چرا اجراات نکردن؟ ما باید این کلید رو پیدا بکنیم که چرا به درد ما کس نمی‌رسد. خاطر ازی که خودمون به درد خود نمیدیم. سپاسگزار هستیم آقای راتمن شیر. بیننده عزیز، یک رفت و برگشت خیلی کوتاه میگیریم، دوباره برمیگردیم. بحث ما با آقای محمد راتمنش ادامه داره. دیت سالات لنی وراندیس که خبر شی نو حیران بشی. هو دیت سالات یو میاشتنی انترنتی کتول فعال کلی او سلسلنا وریا اضافی انترنت لاست را وڑی د فالوول لپار د خپل خوخ انترنتی کتول کوډ ولیکای او درې د شتاویا ته واستوی بیړه وکړی وراندیس د لړ محل لپاره ده هم دا اوس مو د خپل خوخ کتول فعال کړی د اتصالات سره راتلونکي استاس دی. شریا پنځه افغانۍ هرې کورنۍ شبکې ته زنګ ووهئ. په کابل کې د اتصالات شمیرو ته د هرو 10 ثانیو لپاره یوازې په 40 پوله. په ولایتونو کې د اتصالات شمیرو ته د هرو 10 ثانیو لپاره په 10 پوله. یوازې په 2 افغانۍ هندوستان، امریکا، کاناډا، جرمني، چین او په 2.5 افغانۍ پاکستان ته زنګ ووهئ. د ګډون لپاره یو ولیکئ او 3 اتاویاته یې واستوئ. د کورنیو او نړیوالو اړیکو څخه یوازې په یو افغانۍ ورځنۍ فیس خوند واخلئ. د
د اتصالاتو سره راتلونکی ستاسو دی. بازم خوش آمدین به ادامه برنامه. آقای رادمنش، شما گفتین که پاکستان در مرزهای افغانستان هنوز حملات خود ادامه میده و دولت افغانستان هیچ وقت نتانسته که از حدود غربی خود دفاع کنه. ما در کنار ازی یک توافقنامه داریم با ایالات متحده آمریکا. این توافقنامه مبنی بر چی است؟ چرا اینا نخواستن در صورتی که افغانستان تهدید میشه، افغانستان نیاز داره به کمک های از اینا، به نیروهای نظامی افغان نظامی از اینا در افغانستان، به دفاع از تمامیت ارضی افغانستان، چرا اینا خاموش هستن و عمل نمیکنن به تعهد و توافقنامه خود؟ ما متاسفانه با بلند کردن دستای متوسط جان کیری زاق زده شدیم و فرداش اگر مطالعه کردیم یا نکردیم توافقنامه را امضا کردیم. ولی تفاهم‌نامه مواد داره، باید مواد از او رو بخوانید. ما مواد از او رو بخواهیم. یک طفل که شیرخوار است تا وقتی گریان نکنه مادر برای شیر نمیته. فکر نمیکنین که رهبران حکومت افغانستان امواره به نحو تقاضا کردن، پیشنهاد کردن، اصرار کردن، اما کسی نیست که حرف از اینا رو بشنوه؟ ولی مردم رو شریک نساختن، مردم اینا رو انتخاب کرده. با مردم باید میگفتن که مردم ما خو از امریکا خواستیم اینه، یک، دو، سه، چهار، ده، پانزده. بله. وقتی که اجراعات نشد با مردم این رو شریک می ساختن. نه، با مردم هم شریک نساختن و شریک بودند. متاسفانه بالاخره به نحوه با گروپ هایی که ضد از یا جنگ می کرد با اوها اصطلاحات برادر، اصطلاحات طور مثال کسایی که آزرده خاطر است و اصطلاحات عاطفی است. دولت افغانستان تاکید میکنه که اصطلاحاتی را که ما به کار میبردیم هدف از این بود تا مخالفین مسلح و خصوص کسانی که در جبهات هستند در مخالف با نیروهای امنیتی افغانستان بیایند به صفوف برادرانشون بپیوندند و از دستشون اصطلاح دور کنند. آیا با تضرع میشه به نظر شما به صلح رسید؟ جنگ و صلح با مدیریت میشه. شما خبر دارین که در افغانستان از اول پاکستان نوعی با گروپ های طالبا همکاری داشت و همکاری داره و حال قوی هم همکاری داره، از تمام دنیا امکانات و دسترسشان میگذاره، باید برای از یا وقت داده میشون. اگر صلح نمیشد که 18 سال نشد، باید بر علیه از یا بسیار با قوت جنگ میشد. امریکایی ها هم دیدن که با او قوتی که اونها گفتن مبارزه علیه تروریسم را ادامه میتین، دیدن که اینجا ضعف های وجود داره. این ضعف ها مربوط به کی بود؟ مربوط به رهبری افغانستان یا رهبری آمریکا که نخواست؟ چون ما در سال 2014 مسئولیت های امنیتی رو به عهده گرفتیم و گفتیم که ما از افغانستان دفاع میکنیم، از حاکمیت ملی تمامیت ارضی و استقلال، و امریکا هم گفت که ما به شما کمک میکنیم. همه چیز در روی صفحه کاغذ وجود داره و تسجیل شده که ما باید مبارزه علیه تروریسم را ادامه بدیم. ولی اگر ما مبارزه علیه تروریسم را به قیام نرساندیم، گناه ماست یا گناه دیگه است؟ ما حالی نمیتونیم بگوییم گناه امریکاست. چرا؟ امریکا خوب توافقنامه را امرای ما امضا کرد. ما باید از او میخواستیم. که نخواستیم باید این فکر میکنیم که ما نخواستیم یا اونا نخواستن که اجراحات کنن؟ اونا خب میگن که ما سال 4.5 میلیارد دلار به دسترس دولت افغانستان به حساب قوت‌های دفاعی و امنیتی میگذاریم. اگر همیره اعلان نکردن بگین، وقتی که ایر اعلان کردن و تسجیل شده، ما چرا نتونستیم بخوایم؟ ما چرا نتونستیم ایر به مصرف برسونیم؟ ما چرا که میگن فساد بوده، چرا جلوی فساد را نتونستیم بگیریم؟ وقتی که ما میگن که خارجی هم در اینجا فساد کردن، داخلی هم فساد کردن، پس این قوت های امنیتی افغانستان، این دستگاه های استخباراتی افغانستان چی وظیفه ای را اجرا کردن؟ باید صادقانه بگوییم. آقای رادمنش، میخواییم بپرسم که 4.5 میلیارد را که شما حرف زدین، این 4.5 میلیارد در کجای بخش های نظامی افغانستان به مصرف رسیده؟ آیا تجهیزاتی که از قبیل موتورهای رنجر است، تجهیزات سلاس، اینا همه گزیر آمریکا مشمول همین 4 میلیارد دلار میدونه و یا هم پول نقدی است که داده در راستای مبارزه با ارسال کنیم؟ ما هر سال نباید وسایت از اول تا آخر اینا را پس کنه دوباره به جایشان بیاره.
امو چیزی که کمبود میشه اکمال میکنین. ولی آیا ما 4 میلیارد هر سال تجهیزات میخریم؟ باید تجهیزات دیگه میخریدین، باید ما تانک میخریدین. چرا آمریکا حداقل نپرسید، نظارت نکرد که این 4.5 میلیارد دلارش به کجا مصرف میشه؟ با وجود از اینکه شما گفتین تجهیزات از نگاه وسایل و از این چیزها هر سال خریداری نمیشه، خود آمریکا هم فکر نمیکنین که سالنگاری کرده، قاطعیت نداشته تا مواظبت درست کنه از کمک‌هاش؟ آمریکا برای ما گفت که اسکچوال مورد نیازتان را به سیستیکا که مسئول لوجستیکی ایالات متحده آمریکا در افغانستان بسپارید، و اکثرا همین قراردادها را و مورد ضرورتی که ما داریم با وقت و زمانش اجرا نشده که ضعف در مدیریت قطعات، مدیریت قرارگاه وزارت دفاع و دیگر نیروهای امنیتی بوده. این حاله ما باید از امریکا میخواستیم که برای ما صلاح‌های بده که بتوانه جوابگویی نیازمندی های فعلی باشه. ما این کار نکردیم و یا ای که امریکا این کار نکرده، بالاخره ما ضعیف ماندیم. حالا که ضعیف ماندیم، با کسی که ضعیف است تشبسات از بیرون به وجود میاد. خب ما نتونستیم مشکل خود حل کنیم، صلح نتونستیم به وجود بیاریم، کمیسیون صلح ایجاد کردیم، بیروهای دیگه و به حساب گروپ های دیگه را ایجاد کردیم، کل ازی ها فقط معاش گرفتن، نتونستن فعالیت ها را به شکل خوبش انجام بدن. بالاخره امریکا که در افغانستان بود و مردم افغانستان و مردم ایالات متحده امریکا، امریکا را زبان زد می ساختن که نتونست، کنگرس ایالات متحده امریکا، کسایی که در ایالات متحده امریکا تکس یا مالیه می دادن و از مالیه ازی ها به افغانستان آورده می شدن، خواستن که برادر 18 سال است که شما در افغانستان هستین، بریم و مسئول کار خود نشان بدین. ایالات متحده امریکا از دولت افغانستان خواست، شما اداره سیگار رو میشناسین که و اداره یوناما که همیشه این معلومات رو به ایالات متحده امریکا میکنند، از یا خواستن شما چی کردین؟ و بالاخره ما گفتیم که ما مبارزه کردیم علیه تروریسم، علیه فساد و علیه همه چیزا، و بالاخره محصول چی؟ ما با پای خودم حساب نشدیم، ضعیف ماندیم و بالاخره مردم افغانستان هم فقیر شدن. و یوناما ایتو راپور داد که 57% مردم افغانستان تحت فقر هستند. و در این زمان بیکاری که در افغانستان به وجود آمد، بالاخره عوامل دیگر هم ایوا خود داشت که ما حال از یک وقت میگفتن 500,000، 600,000، 1,000,000، 2,000,000، 3,000,000، حال اضافه از 4,000,000 انسان معتاد مواد مخدر است. پس این کشور که به این شکل سازماندهی میکنه کار و مدیریت خود، بالاخره چی باید شوه؟ امریکا باید با مردم خود جواب بده، امریکا باید خود از این مخمصه بکشه. بنان برای پاکستان پول داد، وعده کرد که 6 میلیارد دلار میده، ما باید برای مردم خود جواب بدیم که نشد، از بین نرفت تروریسم، باید با تروریسم نوع مسامحه و معامله کرد. او مسامحه و معامله یه هست که فعلا پاکستان طالباره در پشت میز مذاکره با ایالات متحده امریکا در دوحه و قطر کشان و حالی هم در کشور خود میزبانشان است. اما ما که شکایت میکنیم، شما میدانید در پهلوی زیا امریکا هم قرار داره، خیلی زیاد در اسلام آباد میره، محمد بن سلمان به اونجا میره، پاکستان که خودش به حیث یک قدرت بزرگ هستویست همراه ازیاست، ما از کی باید شکایت کنیم؟ ما همیا خویار میارن به پاکستان میارن، ما در حقیقت از امریکا شکایت میکنیم، در حقیقت از عربستان شکایت میکنیم، در حقیقت از پاکستان شکایت میکنیم، که ما فکر میکنم به جای شکایت باید روزنه های پیدا شد که دولت افغانستان در اونجا آقای رادمنش، روزنه هایی را که شما بهتر میفهمین، مثلا شما ترجیح میتین راهکارهای بهتر که دولت افغانستان باید او را در صدر برنامه هایش داشته باشه برای رسیدن به صلح افغانستان، باید کدام راهکارها را استفاده کنه؟ این راهکار میایه از کجا؟ این مذاکره را در آخرین وقت با دولت افغانستان میکنن، ولی چون اقتدار ملی از نگاه دکترین امنیتی در چند چیز مطالعه میشه که ما در دقیقه حتی از 90 تیر شده به دقیقه 99 هستیم. ببینید در اقتدار ملی چی مهم است؟ شما باید
فرصت‌های متنوعی را در افغانستان به وجود بیاره. اقتصاد را باید در افغانستان متغیر بسازه. باید در افغانستان همین کارهایی که ما کردیم به یک ایدئولوژی تبدیل شد که بین مردم ای نفوس پیدا بکنه، که مردم بگوید که ما کارم داریم، اقتصاد ما هم تقویه شده، دولت ما هم دولتی است که در مبارزه علیه تروریسم قوتهای نظامی خود آنقدر تقویه کرده که در میدانهای جنگ دشمن را مجال به هیچ نوع تحرکی نمیتن. ما همین کارها رو کردیم. اگر نکردیم باید ما انتظار ای رو بکشیم که امریکا، پاکستان، عربستان در مورد گپ خود ما چی فیصله میکنن. شما خبر دارین که آقای اشرف غنی گفتن در مجلس های مختلف که کلید صلح افغانستان به دست پاکستان است. خاله همین کلید گم شده در اسلام آباد میپالن. باز چرا ما شکایت میکنیم؟ بله، به نظر شما آیا پاکستان این بار متفاوتر از گذشته و صداقتش در راستای صلح در افغانستان داره؟ چون آمریکا هم میخواد که به نحوه گفته قسمی که شما گفتین که این جنگ بی پایان افغانستان یک خاتمه ببخشن، آیا این بار پاکستان صداقت داره؟ من متیقین هستم که روی کردهایی که در منطقه و در فرا منطقه به وجود آمده پاکستان را میگن که ما این پول برات مفت نمیدیم. این پول به خاطر صلح است. این پول به خاطر عزیز که شما طالبان را به مذاکره حاضر بکنید. بله. حالا اونا رو به مذاکره با آمریکا حاضر کردن. امریکا برایشان چی میگه؟ میگه در افغانستان دولتی هست و این دولت درست است، در حال تغییر هست، ولی باید این دولت دستاوردهایی که داره و از نگاه مدنیت و پیشرفتهای دیگه فرهنگی سیاسی مطالبی در افغانستان هست که شما او را نمیتونید نفع بکنید. این رو باید از دولت پرسان بکنید. دولت میای پشت میز مذاکره همراه طالب، امریکا و پاکستان و کلش میشینه، برش میگه که حقوق زنی تور است، قانون اساسی ما اسلامی ترین قانون است و ما در افغانستان این تغییرات به وجود آمده. این طالب حالا که بیایه، او طالب سال 1375 نیست که چگونه طالب است آقای رادمنش؟ ما فکر میکنم که همینطور که جهان و جامعه ما تغییر کرده، طالب ها هم تغییر کرده. طالب ها نمیتونن با مفکوره امارت به افغانستان بیاین. طالب ها فعلا میاین که در جامعه افغانستان اقامت منش. میخوایم بپرسم که این طالبان چی کسانی هستند که به نحوی شما میگین که اینا تغییر کردن دیدگاهشان؟ اینا ربات هستند؟ اینا در دست کسانی هستند که افکار از اینا هر لحظه میتونه که تغییر کنه در هر شرایط افغانستان؟ خب اینا با موازی با استراتژی ها در گذشته، این استراتژی ها را کیها بر از اینا میسازه؟ استراتژی ها خب میفهمین قدرت های بزرگ دنیا و منطقه است. بله، پس اگر قدرت های بزرگ منطقه این استراتژی ها را میسازه، چرا امروز برای رسیدن به صلح اینقدر کشمکش دارن، زد و بند دارن؟ تا دولت افغانستان قناعت بتن این مهم است. به نظر شما تمام زد و بند های امروز گفتگوهای صلح طرف دولت افغانستان است؟ هم طرف دولت افغانستان است، هم طرف طالبا. ببینیم طالبا حال با کی ارتباط، طالبا با چی امتیاز میخواین داخل افغانستان شون؟ آخه گپ اول باید بگوین که طالبا چی تغییر کردن. طالبا با ایران رابطه گرفتن، با روسیه رابطه گرفتن، با چین رابطه گرفتن، اخیرا شنیده میشه که با هند هم رابطه گرفتن، با عربستان هم رابطه گرفتن. بدنه اساسی از یا در داخل پاکستان است. حال این کشورها چی نوع کشورهای از دارای چی نوع فرهنگا و چی نوع رویکردهای در امور سیاسی اقتصادی و اجتماعی هستند. اینها کسی را در افغانستان نمیارن که در اینجا مخالف ایده ای از این کشورها، مخالف فرهنگای نو، مخالف مدنیت باشن. شما متوجه باشین که سال 2001 تا حال طالبا بسیار نفرهای خود از دست دادن، بسیار افراد بسیار مهم خود از دست دادن و حال هم در جبهات از دست میتن. ایالات متحده آمریکا دو گزینه را برای ازیا مونده، گزینه نظامی و گزینه سیاسی. اگر به گزینه سیاسی اینا موافق شوند که مدنیت را باید قبول بکنن، درست. اگر موافق نشوند، گزینه نظامی هست. شما دیروز شنیدین که 35 نفر بسیار عمده طالبان در اورزگان از بین رفتن. ممنون. بنابراین